به نام خدا. سلام شاگردای عزیز و گرامی، امیدوارم که جانتان جور و صحتمند باشید. خب شاگردای عزیز و گرامی، به مضمون ریاضی صنف نهم بسیار خوش آمدید. شاگردای عزیز، ما و شما مضمون ریاضی را با هم دیگه میخوانیم، درست است؟ فصل چندم هستیم؟ فصل ششم. بخیر، امروز شروع میکنیم و چی است؟ عنوانش نامساوات یا نامعادله برش گفته میشه، درست است؟ نامساوات یا نامعادله. درس چندم میشه امروز؟ درس اول ما و شماست. بخیر، درس فصل شش شروع کردیم. خب شاگرده عزیز، اگر یادتان باشد در صنف گذشته ما و شما معادله رو خواندیم، معادله درجه اول یک مجهوله، درست است؟ یا یک متحوله، این رو خواندیم. اما حالا ما شما میخوایم نامساوات رو بخونیم. اول ما تشریح میکنیم اصلا نامساوات چی هست، یا نامساوات چی هست، بعد با توجه به نامساوات ما میتونیم نامعادلات رو بخونیم. خب شاگرد عزیز، قبل که درس شروع کنیم و بریم سر تخت درس شروع کنیم، بگیم نامساوات چی هست تشریح کنیم، کارخانگی درس گذشته رو باید با ما روان میکردید. از طریق چی؟ از طریق واتساپ. نمبرش هم 209647080255413. اگر کدام سوال، کدام مشکل در حل کارخانگی، کدام پیشنهاد یا انتقاد دارید، میتونید با ما در ارتباط شوید از طریق همین نمبر که به شما خواندم. درست است شاگرد عزیز؟ پس میریم سر تخته درس شروع میکنیم. خب شاگرد عزیز و گرامی، درس امروز ما و شما چی است؟ نامساوات. پس با نوشته کنم نامساوات. خب شاگرد عزیز، از همون جور که از اسم نامساوات مشخص است، مساوی نیست دیگه، نه؟ مساوات یا تناسب چی بود؟ مساوات یا معادله میگفتیم، صحیح است؟ از مساوات کمک میگرفتیم، معادلات جور میکردیم. ما و شما علامه مساوی ما و شما اینی بود دیگه، نه؟ سمبول مساوی، صحیح است؟ خب مساوی به عنوان مثال دو مساوی است با دو، به شک می گفتیم دو مساوی است با دو، و از کمک می گرفتیم معادلات رو جور می کردیم. اگه یادتون باشه در صنف قبل، در صنف هشتم، نه، به عنوان مثال ما و شما داشته باشیم 2x جمع 6 مساوی است با 10، گفته این معادله رو کار کنین. این معادله چقدر کار می کردیم یادتون است؟ گفتیم که ما می تونیم چی کنیم، یعنی منفی 6 انتقال بدیم دو بر، صحیح است؟ منفی 6 ما و شما انتقال میدیم دو بر مساوی، علامه چی میشه؟ علامه تبدیل میشه، پس میشه 2x بیشک میشه 2x مساوی است با 10، یعنی من مثبت 6 دو انتقال داده شده میشه منفی 6. خب حالا اختصار میکنیم، یعنی 2x خودش 10 منفی 6 چند میشه؟ هم علامه نیستن از هم کم میشه، علامه عدد بزرگتر میشه 4. حالا اطراف تقسیم بر چند؟ تقسیم بر ضریب x. ضریب x ما و شما چند است؟ 2 است. تقسیم بر 2 میکنیم، در اینجا هم تقسیم بر 2 میکردیم، یعنی 2 را که 2 اختصار میکنیم و x میشه چند؟ x مساوی میشه با 4 تقسیم بر 2 میشه 2. پس ما این معادله را کار کردیم. پس مساوات فهمیدیم، علامه مساوی میسته، امید سمبول است، و میتونیم چی جور کنیم؟ معادله جور کنیم، معادله درجه اول یک متحوله یا یک مجهوله برش گفته میشه، صحیح است؟ خب شاگرد عزیز دقت کنید، در این مرحله که ما و شما این مثبت 6 رو انتقال میدیم، منفی 6 میشه در اصل به این شکل است. دقت کنید، مثلا یک بار دیگه نوشتم میکنم 2x جمع 6 مساوی است با 10. خب در حل معادله ما و شما چیکار میکردیم؟ سعی میکردیم که x تنها شوه، یعنی 6 از بین ببریم، 2 رو از بین ببریم. اول 6 رو انتقال دادیم، بعد اطراف تقسیم بر 2 کردیم. در اصل به این شکل است که ما و شما این 6 ما و شما چی رقم از بین میبریم؟ ما میایم چی میکنیم؟ این مثبت 6 است، ما منفی 6 به دو طرف مساوی میتونیم اضافه کنیم. یعنی من به این شکل نوشتم میکنم، میگم که یعنی 2x جمع 6
ما یک منفی 6 به اضافه میکنم، منفی 6 ده بر تساوی، ده او بر تساوی هم ده خودش یک تا منفی 6 ما اضافه میکنم برازی، یعنی به دو طرف مساوی ما یک منفی 6 نوشته میکنم. صحیح. خب حالا چی میشه؟ یعنی مثبت 6 با منفی 6 خلاص میشه، یعنی میشه 0، پس میشه 2x مساوی است با ده منفی 6 که میشه چند؟ میشه 4. که دقیقاً ما برای که آسان‌تر شوه برای شما در صنف قبل بهش گفتیم یعنی 6 علامش مثبت است، انتقال میدیم ده او بر علامش چی میشه؟ منفی. در اصل به این شکل بوده، ما و شما چی کردیم؟ به اطراف یک مساوات یک عدد چه مثبت چه منفی رو ما و شما اضافه کرده میتونیم. به عنوان مثال دقت کن شاگرد عزیز، اگر به این شکل باشد باشد x منفی 3 مساوی باشد با 4، به عنوان مثال. صحیح است؟ گفته ای دریافت کنید. خب ما این منفی 3 رو باید خلاص کنیم. ما میگفتیم منفی 3 دوباره انتقال میدیم میشه مثبت 3، در حالی که به این شکل بوده ما به دو طرف تساوی عدد مثبت 3 رو اضافه کردیم، پس میشه x منفی 3 مثبت 3 دوباره چی میشه؟ 4 مثبت 3. یعنی منفی 3 مثبت 3 خلاص میشه 0 میشه. مثل ازی است که ما میگیم یعنی منفی 3 را انتقال دادیم دوبر و علامه چی شد؟ علامه شده تبدیل شده، منفی شده مثبت، مثبت شده منفی. پس در مساوات اگر یادتان باشد ما چیکار میکنیم شاگرد عزیز؟ ما میتونیم یک عدد انتقال بدیم، یا اصطلاحا بگیم به دو طرف یک عدد مثبت یا منفی را اضافه کنیم. صحیح است؟ پس اینی درست تر است که به جای اینکه بگیم مثبت 6 دوباره انتقال بدیم، میگیم به دو طرف منفی 6 اضافه کردیم. صحیح است؟ خب اما نامساوات چی است؟ پس ما مساوات و معادلات یک یادآوری کردم برایتان از صنفای گذشته، چون ما نامساوات همیار کار داریم و کم با یا فرق میکنه. صحیح است؟ پس ما تختر پاک میکنم و نامساوات میگم چی است. خب شاگرد عزیز، نامساوات چی است؟ بهش یک تعریف میکنیم، میگیم که اگر دقت کن شاگرد عزیز، اگر اعداد با یکی از علامات یا علامت‌های دقت کنید، یعنی 4 علامه، این چی خواندن میشه؟ بزرگتر. صحیح؟ یعنی چی خواندن میشه؟ بزرگتر یا مساوی، اینیش میشه کوچکتر، کوچکتر یا مساوی. صحیح؟ یعنی 4 علامه، هر کدام از 4 علامه قرار بگیره بین دو عدد، میگیم چی است؟ یک نامساوات تشکیل شده. پس اگر اعداد با یکی از علامت های یعنی 4 علامه با هم ارتباط داشته باشند، با هم مرتبط یا ارتباط داشته باشند، ارتباط داشته باشند، میگیم چی؟ به نام نامساوات یاد میشوند، به نام نامساوات یاد می شود. به عنوان مثال شاگرد عزیز دقت کنید، به عنوان مثال 2 چی است شاگرد عزیز؟ کوچکتر از 5 است. صحیح است؟ این چی خوانده میشه؟ از ریاضی که میفهمم از چپ براست خوانده میشه، 2 کوچکتر از 5 است. پس دقت کنید این کوچکتر است. صحیح است؟ البته من یعنی مساویش نموندم، عالی صحیح شد. پس ای کوچکتر خوانده میشه، ای کوچکتر یا مساوی، ای میشه بزرگتر یا مساوی، ای چی میشه؟ بزرگتر. دقت کنید فرق از هر دو چی است. ای میگه فقط کوچکتر باشد، به عنوان مثال 2 کوچکتر از 5 است. اما چی میگه؟ کوچکتر یا مساوی اگر باشد، دقت کنید کوچکتر یا مساوی، هم کوچکترش باشد صحیح است، هم مساوی هم باشد صحیح است. یعنی ما میتونیم بهش هم نوشته کنیم، دقت کنید شاگرد عزیز، ما میتونیم نوشته کنیم 2 کوچکتر یا مساوی با 5 هم مساوی، هم صحیح است، چون چی از حالت کوچکتر بودنش چی برقرار است. اگر به این شکل نوشته کنیم شاگرد عزیز، 2 کوچکتر یا مساوی 2 است، این هم صحیح است، 2 کوچکتر یا مساوی 2 است. پس حالت چی است؟ حالت مساوی بودنش برقرار است. پس یعنی خطه که زیرش است، این میشه کوچکتر یا مساوی، این میشه کوچکتر، این میشه بزرگتر یا مساوی، این هم چی است؟ بزرگتر. صحیح است؟ پس فهمید چی است دیگه؟ 2 کوچکتر از 5 میتونیم نوشته کنیم، 2 کوچکتر یا مساوی 5 هم میتونیم نوشته کنیم، 2 کوچکتر یا مساوی 2 هم میتونیم نوشته کنیم. صحیح است؟ پس اگر ما و شما چند عدد، 2 عدد ما و شما با یکی از علامت ها ارتباط داشته باشند، نوشته کنیم بگیم چی؟ نامساوات. درست است؟ خب حالا چند نکته در رابطه با نامساوات میخوانیم و بعد در درس های بعد ان شاء الله ما و شما چیکار میکنیم؟ از نامساوات میایم نامعادلات جور میکنیم، یعنی افاده الجبری رو با این علامت ها ما با هم مرتبط میکنیم و میگیم چی میشه؟ مثل معادلات درجه اول باز ما نامساوات درجه اول یا نامعادلات درجه اول داریم و اون رو باید کار کنیم. اما چند نکته که باید بخونیم. صحیح؟ پس نکته 1،
شاگرد عزیز دقت کنید، اگر ما و شما به این شکل داشته باشیم، A ما و شما کوچکتر از B باشد، A B و C سه تا عدد باشند، صحیح؟ A ما کوچکتر از B باشد و B ما هم کوچکتر از C باشد. A کوچکتر از B است، B کوچکتر از C است. میتونیم نتیجه بگیریم شاگرد عزیز که A کوچکتر از C است. چون A از B کوچکتر است، خود B باز از C کوچکتر است. پس میتونیم نتیجه بگیریم A از C کوچکتر است. پس A ما و شما کوچکتر از C است. به این رابطه میگن رابطه تعدی یا خاصیت تعدی برش گفته میشه، صحیح؟ پس دقت کنید، به عنوان مثال دو کوچکتر از پنج است. خب خود پنج هم کوچکتر از مثلا شش باشه، خب هست دیگه نه؟ آیا دو از شش کوچکتر است؟ بله، 100%. پس نتیجه میتونیم بگیریم که دوی ما و شما کوچکتر از چند است؟ کوچکتر از شش است. پس این نکته یک ما و شماست، بهش نامش است رابطه یا خاصیت تعدی برش گفته میشه، خاصیت تعدی، یا بعضی کتاب ها تراگذری، ترایایی هم گفته میشه، خاصیت تعدی، تراگذری، ترایایی گفته میشه، صحیح؟ پس خاصیت تعدی رو فهمیدیم چی است؟ اگر A کوچکتر از B باشد، B هم کوچکتر از C باشد، میتونیم نتیجه بگیریم که A از C هم کوچکتر است. حالی برای بزرگتر هم همین رابطه برقرار است، برای بزرگتر یا مساوی هم برقرار است، صحیح؟ پس یاد نکته یک. اما نکته دو، ما تختر پاک میکنیم، نکته دو و سه هم نوشته میکنیم، درست است شاگرد عزیز؟ خب شاگرد عزیز، نکته دوم با نوشته کنیم. نکته دو، نکته دوم به این شکل است، دقت کنید، نکته دارم در اینجا نوشته میکنم. اگر A ما و شما کوچکتر یا مساوی فرق نمی کنه، کوچکتر یا ما، از چهار علامه هر کدام بمونیم نکات در رابطه با همون چهار تا علامت درست است، صحیح؟ پس اگر A ما و شما کوچکتر، ما برای کوچکتر نوشته میکنیم، برای بزرگتر و برای کوچکتر یا مساوی بزرگتر یا مساوی هم صحیح است. اگر A ما و شما چی باشد؟ کوچکتر از B باشد، صحیح؟ من میتونم به دو طرف یک تعداد C را دلخواه اضافه کنیم. دقیقاً مثل چی؟ مثل مساوات. حیرتان باشه، به دو طرف یک عدد اضافه میکردیم. در اینجا میتونیم اضافه کنیم. یعنی میتونیم نتیجه بگیریم که A جمع C، C دلخواست هر عدد باشه فرق نمیکنه، کوچکتر از B جمع C است. به عنوان مثال شاگرد عزیز دقت کنید، دو ما و شما کوچکتر از 5 است. من چی میکنم؟ من به دو طرف چی میکنم؟ مثبت 6 اضافه میکنم، مثبت 6 نوشته میکنم، صحیح؟ پس میشه 2 جمع 6 کوچکتر از 5 جمع 6 که چند میشه؟ 2 جمع 6 ما و شما میشه 8، 5 جمع 6 میشه 11، صحیح؟ پس در نتیجه چی درست است دیگه نه؟ میشه 8 کوچکتر از 11 است، صحیح شاگرد عزیز؟ پس نکته دو، ما میتونیم چی کنیم؟ به اطراف یک نامساوات، به این میگیم نامساوات دیگه، گفتیم از چهار علامه هر کدام باشه چی میشه؟ نامساوات. به اطراف یک نامساوات میتونیم یک عدد اضافه بسازیم، یعنی مثبت کنیم، جمع کنیم، صحیح است؟ خب نکته سه چی؟ نکته سه را من در نکته دو میگم، میتونیم منفی هم بکنیم، فرق نمیکنه. به عنوان مثال دقت کنید، A کوچکتر از B باشد، نتیجه میتونیم بگیریم که بگیم A منفی C کوچکتر از B منفی C. به عنوان مثال شاگرد عزیز، دو ما و شما کوچکتر از 5 است، من به دو طرف چی میکنم؟ یک تا منفی به عنوان مثال 3 اضافه میکنم، صحیح است؟ پس چی میگم؟ یا میگیم منفی 3 میکنیم یا میگیم منفی 3 اضافه میکنیم، معناش یکیست، فرق نمیکنه. پس شاگرد عزیز دقت کنید، میشه 2 منفی 3 کوچکتر میشه از 5 منفی 3. 5 منفی 3 خواهی درست است؟ میگیم چک میکنیم، دو منفی سه چی میشه؟ دو علامه ما و شما مثبت است، سه منفی است، هم علامه نیستند، کم میشه، میشه منفی 1، صحیح است؟ پنج منفی سه چی میشه؟ پنج منفی سه، پنج مثبت است، سه منفی است، میشه دو مثبت، مثبت 2، علامه تغییر نمیکنه، صحیح است؟ یعنی کوچکتر بازم هست. پس نکته دو چی است؟ ما به اطراف یک نامساوات میتونیم یک عدد مثبت یا یک عدد منفی اضافه کنیم، یا میتونیم بگیم مثبت یک عدد کنیم، منفی یک عدد کنیم، معناش یکیسته. پس به این دو تا رو به شک در یک جمله میگیم، در اطراف یک نامساوات میتونیم یک عدد، چه عدد مثبت چه عدد منفی را اضافه کنیم، فرقی نمیکنه، صحیح است؟ خب شاگرد عزیز، نکته سوم، باز تختر پاک میکنم و نکته سوم را نوشته میکنم. خب شاگرد عزیز، نکته سوم،
نکته سوم چی است؟ ما میتونیم اطراف یک نامساواد در یک عدد مثبت ضرب کنیم، فرقی نمیکنه. دقت کنید، A کوچکتر از B باشد، میتونیم اطراف ضرب در یک عدد C بکنیم که C ما بزرگتر از صفر است. یعنی چی؟ صفر ما و شما منفی نیست، مثبت است. صفر هم C ما و شما صفر هم نمیتونه باشه، یا چی است؟ منفی هم نیست و صفر هم نیست، بزرگتر از صفر است، یعنی مثبت میشه. پس میشه AC بزرگ کوچکتر از BC. دقت کنید، سی شرطش است که چی باشد؟ باید بزرگتر از صفر باشد. خب به عنوان مثال ما و شما چی داریم؟ اما دو کوچکتر از پنج ما و شما مثال خوبی است. کوچکتر از پنج، اطراف ضرب در چند میکنیم؟ ضرب در به عنوان مثال سه مثبت میکنیم. پس چی میشه؟ میشه دو ضرب در سه کوچکتر میشه از پنج ضرب در سه. آیا درست است؟ خود چک میکنیم، دو سه چند میشه؟ شش میشه، شش و پنج سه پانزده میشه، پانزده. صحیح؟ خب چی میشه؟ علامه باز تغییر نمیکنه، شش از پانزده کوچکتر است، مشکل نیست. پس نکته سه چی است؟ اطراف ما میتونیم در یک عدد مثبت ضرب بسازیم، اطراف یک نامساواته. اما اگر در یک عدد منفی ضرب بسازیم چی میشه شاگرد عزیز؟ چک میکنیم. پس اگر A ما و شما کوچکتر از B باشد، اطراف بیم ضرب در چی کنیم؟ ضرب در C بسازیم که C ما و شما یک عدد کوچکتر از صفر است، یک عدد منفی است. صحیح؟ یعنی ضرب است دیگه، نه؟ ضرب در C میکنیم. پس میشه AC ما و شما، در این برم میشه BC. ولی دقت کن شاگرد عزیز، جهت تبدیل میشه، جهت نامساوات. یعنی اگر کوچکتر باشه میشه بزرگتر، اگر بزرگتر باشه میشه کوچکتر، اگر کوچکتر یا مساوی باشد میشه بزرگتر یا مساوی، اگر بزرگتر یا مساوی باشد میشود کوچکتر یا مساوی. جهت تبدیل میشه. پس چرا؟ چون در عدد منفی ضرب میکنیم. فکرتان باشد A کوچکتر از B باشد، ضرب در C بسازیم، C ما یک عدد منفی باشد کوچکتر از صفر باشد، پس میشه AB ما AC ما و شما میشه چی؟ این دیور کوچکتر میشه بزرگتر از BC. به عنوان مثال شاگرد عزیز، مثال اگر بزنیم، دو ما و شما کوچکتر از 5 بود، سیست آلی اطراف ضرب در چند میکنیم؟ ضرب در منفی 3 میسازیم، در یک عدد منفی ضرب کردیم. پس چی میشه شاگرد عزیز؟ دوی ضرب در منفی سه، دوی ضرب در منفی سه، پنج ضرب در منفی سه، پنج ضرب در منفی سه. جهت گفتیم باید چی شود؟ باید تبدیل شود. جهت ما کوچکتر بود، باید شود بزرگتر. چرا بزرگتر میشه؟ چون حساب میکنیم، میبینیم دو سه چند میشه؟ شش. مثبت در منفی میشه منفی شش. خب دهی بر چی میشه؟ پنج سه پانزده، مثبت در منفی منفی پانزده. خب شاگرد عزیز، منفی 6 بزرگتر است یا منفی 15؟ دقت کنید، منفی 6. چرا؟ در محور یادتان است؟ محور اعداد تام یا صحیح برش میگفتیم. صحیح است؟ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 تا لای تنهایی، منفی 1, منفی 2, منفی 3, منفی 4, منفی 5 تا منفی لای تنهایی. در این محور گفتیم هرچی عدد سمت چپ باشد کوچکتر است، هرچی عدد ما و شما سمت راست باشد بزرگتر است. خب منفی 6 کجا میشه؟ منفی 1، منفی 2، منفی 3، منفی 4، منفی 5، منفی 6. منفی 15 کجا میشه؟ میره تا منفی 15. کدام راست تر است؟ منفی 6 بیشتر سمت راست است، پس اون میشه بزرگتر. پس نهایه چی میشه؟ جهت نامساوات ما و شما تبدیل میشه. پس دقت کنید، کوچکتر بود، در اونجا چی شد؟ بزرگتر شد. پس نکته 3 بسیار نکته مهمی است. اگر ما و شما اطراف یک نامساوات در یک عدد مثبت ضرب کنیم، جهت نامساوات تبدیل نمیشه، فرقی نمیکنه. اما اگر در یک عدد منفی سر ضرب بسازیم، جهت نامساوات باید چی شوه؟ باید تبدیل شوه. درست است؟ اگر کوچکتر باشه میشه بزرگتر، اگر بزرگتر باشه میشه کوچکتر، اگر بزرگتر یا مساوی باشد میشه کوچکتر یا مساوی، و برعکس اگر کوچکتر یا مساوی باشد میشود بزرگتر یا مساوی. درست است شاگرد عزیز؟ با تخته پاک میکنم، نکته 4 رو هم نوشته میکنم. خب شاگرد عزیز و گرامی، اما نکته چهارم، پس نوشته کنم نکته چهار. نکته چهار ما و شما چی است؟ اگر باز دوباره A کوچکتر از B باشد، و دقت کنید نکته چهار، باید هر دو خودشان بزرگتر از صفر باشند، یعنی مثبت باشد. A کوچکتر از B و A بزرگتر از صفر باشد. و ما بیایم چی کنیم شاگرد عزیز؟ یا سرچپه کنیم یا معکوس بسازیم. اصلا بگیم سرچپه یا معکوس. معکوس میفهمید، جای صورت مخرج باید تبدیل کنیم. مخرج ندارد، مخرج چند است؟ مخرج یا یک است. پس مخرج یا یک میمانیم، سرچپه کنیم میشه یک بر A،
و در جام میشه یک بر بی، درست است؟ و جهت نامساعد باید چی شوه؟ باید تبدیل شوه. پس جهت چی میشه؟ بزرگتر میشه، کوچکتر میشه، بزرگتر. پس دقت کن شاگرد عزیز، در دو جای جهت نامساعد ما و شما تبدیل میشه. یکی چی؟ یکی گفتیم در ضرب در یک عدد منفی، در عدد مساعد مشکل نیست، جهت تبدیل نمیشه. در عدد منفی ضرب کنیم جهت نامساعد تبدیل میشه. و دیگه چی؟ سرچپه کردن یا معکوس کردن. وقتی معکوس کنیم جای صورت مخرج تبدیل کنیم، جهت نامساعد باید تبدیل شوه. به عنوان مثال دوی ما و شما کوچکتر از 5 است، صحیح است؟ معکوس میکنیم، معکوس کنیم چی میشه؟ میشه 1/2، دو برابر میشه 1/5. شاگرد عزیز مخرج، وقتی مخرج دادن مخرج یک است دیگه، میفهمیم دیگه، درست است؟ خب تبدیل کردیم، معکوس سرچپه کردیم، 1/2 بزرگتر است 1/5. 1/2 معنای چی است؟ 1/3 2/3. یعنی ما یک تا نان اگر داشته باشیم به دو قسمت تقسیم میکنیم، یک تا قسمت چرا میگیریم، صحیح است؟ اما 1/5 چی میشه؟ یک تا نان داشته باشیم به 5 قسمت باید تقسیم بسازیم، درست است؟ 1 2 3 4 به این شکل میتونیم بگیم. با نان مثال بگیم، صحیح است؟ 1 2 3 4 5 قسمت چی میشه؟ یک قسمت چه بگیریم؟ یک قسمت چی میشه؟ یعنی خب کدام بیشتر میشه؟ خب مسلم است 1/2 بیشتر است دیگه، صحیح است؟ پس 1/2 بزرگتر است. دهانه چی میشه؟ دهانه نامساوات تبدیل میشه، یعنی کوچکتر میشه بزرگتر. پس صحیح شد شاگرد عزیز؟ پس نکته 4 به این شکل است. ما اگر یک نامساواد داشته باشیم، دو طرف نامساواد چی کنیم؟ سرچپه یا معکوس بسازیم، چی میشه؟ جهت نامساواد تبدیل میشه. پس در دو جای تبدیل شد، یکی معکوس کردن یا سرچپه کردن، و دیگه چی؟ ضرب در عدد منفی. دقت کنید، در جمع بسازیم یا منفی با منفی کنیم فرق نمیکنه، فقط در ضرب در عدد منفی جهت نامساواد باید تبدیل شود و معکوس کردن یا سرچپه کردن، درست است شاگرد عزیز؟ خب شاگرد عزیز، پس نامساواد فهمیدیم چی است. آلی ما با توجه به نامساواد چی میکنیم؟ نامعادلات یا افاده الجبری رو به شکل نامساواد به هم مرتبط میکنیم و با ما میگیم نامعادلات یا نامساواد درجه اول یک متحوله، که درس بعدی ما و شماست که نامعادلات یا نامساواد خطی هم به اون گفته میشه و ما رو میتونیم کار کنیم، درست است شاگرد عزیز؟ پس درس امروز ما و شما همین بود و خلاص شد. خب شاگرد عزیز و گرامی، پس نامساوات ما خواندیم، ما تیک مارک میکنم میره، صحیح است؟ درس ما شما نامساوات و این رو خواندیم. اما کارخانگی، کارخانگی چی است؟ تمرین های صفحه 154 کتاب باید حل کنید و به ما روان کنید. از طریق چی؟ از طریق واتساپ. نمبرش هم 209647802554013. خب شاگرد عزیز و گرامی، پایان درس اول از فصل ششم. شاگرده عزیز، مانده نباشین، بخیر باشین، شما را به الله پاک و مهربان می سپارم.